روزتان بخیر باشد بینندگان عزیز. چون همیشه در همین وقت سرخطی رویدادهاست تقدیم شما در تقدیم من شعله گلخوجه. دادگاه پرونده عزت امون را جنببست نموده برای عفو پیشنهاد کرده است. 4 توجیک را با اتهام دستگیری از عقیده‌های طالبان در روسیه بازداشت نمودند. تجمع ده‌ها راننده نوروزی در نزد وزارت نقلیات تاجیکستان از خبرهای امروز 23 سپتامبر است. موضوع دیگر را هم داریم. امامعلی رحمون پرزیدنت تاجیکستان با سفر کاری چند روزه به ولایت مختار کوهستانی بدخشان می رود. به گفته مقامات این ولایت سفر رئیس جمهور در ماه جوری به نقشه گرفته شده است. در جریان این بازدید افتتاح بیش از 100 انشاءات دولتی و جمعیتی از جمله در ناحیه شغنان و شهر خاروغ در مد نظر است. چند روز اخیر امامعلی رحمون در وادی رشت بود و دیروز در برنامه فرهنگی بخشیده به 30مین سالگرد استقلالیت تاجیکستان در ورزشگاه شرکت کرد. در گذشته بارها شکایت والدین درباره جلب فرزندانشان به تمرین‌ها برای شرکت در این گونه چاره‌بینی‌ها و دور ماندن آنها از تعلیم صدا داده است. دادگاه شهر دوشنبه مرافع پرونده عزت امان حقوق‌شناسی توجیک را پس از پرداخت پوره قرض دعواگران جنببست نمود و برای قرار عفو پیشنهاد کرد. کاتبات دادگاه پایتخت امروز به رادیو آزادی گفت عزت امان در مرافع روز 22 سپتامبر تحت ریاست دادرس شهرت‌زاده حدود 200,000 روبل قرضی را داد. این منبع گفت حجم عمومی قرض عزت امان از دعواگران به 1,90,000 روبل و $1,000 برابر بود که پوره پرداخت شد. در مرافعه وکیل مدافع عزت امان و پیوندانش حضور داشتند. دیروز اولین عکس عزت امان از زمان 6 ماه در بازداشت بودنش به دست رادیو آزادی رسید که در یکی از اتاق‌های دادگاه گرفته شده است. پیوندان عزت امان میگویند اکنون منتظر عفو شدن او در چند روز آینده میباشند. در همین حال مرکزی توجیکان که در مسکو فعالیت میکرد و عزت امان مؤسس آن بود ماه جوری بسته شد. کارمندان آن قطع فعالیت مرکز را به فشار مقامات و کمبود مبلغ بستگی میدهند. این مرکز 2 سال پیش تأسیس یافته برای مهاجران توجیک در روسیه کمک حقوقی و مالی میرساند. بعد بازداشت عزت امان نزدیکان کارمندان و فعالان مرکزی توجیکان را در تاجیکستان به ریاست مبارزه با جنایت‌های سازمان یافته دعوت نموده از آنها زبان خط گرفتند تا به فرزندانشان در روسیه رسانند که به کار و کسب خود مشغول شوند. روسیه از اول ماه اکتبر شماره پروازهای دومی با تاجیکستان را افزایش خواهد داد. چون این تصمیم را استاد جمهوری ضد کرونا ویروس روسیه گرفته است. به همین ترتیب از 5 اکتبر به سمت مسکو خوجند و مسکو کولوب و همین طریق از فرودگاه‌های روسیه به دوشنبه باختر خوجند و کولوب 2 پرواز در یک هفته زیاد کرده می شود. خاطررسان میکنم که پروازهای منتظم بین تاجیکستان و روسیه از آخر ماه اوگوست امسال برقرار شد. پیش از این اجنسی اویاسیای گراژدانی تاجیکستان وعده داده بود که تا 40% نرخ بلیط‌ها ارزان می شود، ولی با گذشت تقریباً 1 ماه تغییراتی به مشاهده نمی رسد. آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل متحد میگوید که 5 عضو دومی شورای امنیتی سازمان خواهان یک افغانستان آرام و باثبات میباشند. او روز 22 سپتامبر پس از نشست وزیران کارهای خارجه چین و فرانسه، روسیه و آمریکا و بریتانیا گفت تمام این کشورها میخواهند افغانستان آرام و باثبات باشد تا در آن کمک‌های بشری به یگان مشکل و تبعیض برسند. آنتونیو گوترش در شهر نیویورک به خبرنگاران گفت 5 قدرت جهانی در پی آن هستند که در افغانستان حقوق زنان و دختران رعایت شود، افغانستان پناهگاه تروریستان نگردد و حکومت فراگیری داشته باشد که از تمام اهالی نمایندگی کند. شما سرخط رویدادها را تماشا دارید. یک زن سالخورده در پایتخت روسیه به جوانی که قصد دزدی داشته است مقابلت نشان می‌دهد. لحظه کشاکش آنها به دوربین نوارگیری افتاد. تفصیلات در گزارش اسکندر خواجه میرزاده. در مرکز مسکو یک زن 70 ساله بازنشسته حمله جوانی غارتگر را خنثی کرد.
پلیس پایتخت روسیه نوار دوربین‌های کوچکی را نشر کرد که در آن لحظه حمله نمایش داده شده است. جوان بارخلطه و یا سمکه زن سالخورده را کشیده می‌خواهد فرار کند. زن از پای می‌افتد ولی خلطه را سر نمی‌دهد. کشاکش را یک راهگذر دیده برای کمک به نزد زن می‌آید. جوان دستش را از بارخلطه خلاص نموده از جای حادثه فرار می‌کند. Гулял со знакомыми, так скажем, взяли меня на как-то по-молодежному сейчас. من با رفیقانم سیر داشتم. آنها از من پرسیدند که آیا جرأت دارم بارخلطه زن سالخورده را از او بکشم. وقتی بارخلطه را کشیدم زن افتید ولی آن را سخت قپید. دستم در آن بند بود. من میخواستم دستم را رها کنم. زن روی زمین کشاله شد. همین که دستم را آزاد کردم گریختم. По полу. Вот. Как руку освободил, убежал. Не стал ничего брать, убежал. پلیس مسکو میگوید متهم 22 ساله از جای حادثه فرار کرد اما بعد مدت با یک شیشه ویسکی در دستش برگشت تا از زن عذر پرسد. حالا او با اتهام کوشش غارت در بازداشت بوده است. در روسیه میمونیم. خبرگزاری روسیه از بازداشت 4 شهروند توجیکستان با گمان طرفداری از عقیده‌های حرکت طالبان و آمادگی به حمله‌های تروریستی در یکاترینبورگ اطلاع میدهند. به نوشته منبع گمانبران همراه با یک شهروند روسیه جنوی محلی سازمان طالبان را تشکیل کرده در فکر جلب طرفداران خود بودند. آنها همچنین 3 کیلو مواد ترکنده را ساخته تقسیم نموده و در چند منطقه یکاترینبورگ جو کردند. به گفته مقامات انتظامی این گروه قبل از آن که نقشه خود را عملی کنند بازداشت شدند. حالا به 2 نفر متهمان تا 30 سال و به باقی مانده اعضای گروه سالهای طولانی زندان تهدید می‌کند. صبح امروز ده‌ها راننده که از ازبکستان به تاجیکستان بار می‌آورند در نزد وزارت نقلیات تاجیکستان جمع آمدند. این رانندگان از بلند شدن نرخ حجت‌هایی که برای انتقال بار از خارج ضرورند اظهار ناراضگی کردند. آنها میگویند نرخ اجازتنامه سفر و یا بار دیگر دزوال که $35 است با آنها بر عوض تا $400 پیشنهاد می‌شود. چنین نرخ آسمانی باعث آن شده است که طول نیمه آخر رانندگان در مرز تاجیکستان و ازبکستان به درد سر گرفتار شدند. در خدمات دولتی نظارت و تنظیم در ساحه نقلیات گفتند طلبات برای بارکشانی طریق قلمرو ازبکستان از سوی راننده‌ها یک بار زیاد شده است و بنابراین دسترسی به اجازتنامه را مشکل کرد. بینندگان عزیز تفصیلات در این باره در دوام روز در یک گزارش مفصل پیشنهاد شما می شود. دادگاه شهر مسکو دانشجو و ورزشکار توجیک را به 8 سال زندان محکوم کرد. حسین سامانی 25 ساله برای ویران کردن قاعده حرکت در راه که باعث مرگ 2 زن شد گناهکار دانسته شد. صدمه با شرکت دانشجوی دانشگاه تکنیکی مسکو 23 مارس سال جاری در یکی از راه‌های این شهر به عمل آمده ماشین او 2 زن روس را پخش کرد. در نوار بازپرسی مقامات جوان توجیک خود را در این حادثه گناهکار دانست ولی عین زمان گفت ترمز مرسدس بنزش کار نکرد. طبق حکم دادگاه حسین سامان موظف شده است که به خانواده قربانیان حدود 2 میلیون روبل روسی تاوان پرداخت نماید. همچنین بعد ادای جزا او تا 3 سال حق راندن ماشین را ندارد. حکومت قزاقستان میگوید از کد تلفنی روسیه رقم 7 که تا امروز استفاده می شود دست کشیده صاحب کد خاص 997 خواهد شد. روز سه‌شنبه وزارت رشد رقمی قزاقستان گفت که تغییر کد بین‌المللی این کشور در هماهنگی با روسیه تطبیق خواهد شد. قزاقستان نقشه دارد که این کد را در سال 2023 فعال نماید و در دوام 2 سال بعدی مشتریان خواهند توانست که هم با کد 7 روسیه و هم با کد 997 این جمهوری از خارج به قزاقستان تماس تلفنی بگیرند. گزارش کامل با کد 997 در سال 2025 به وقوع می‌پیوندد.
حالا طبق معمول دوستان عزیز برای شما درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان معلومات میدیم. بانک ملی امروز 23 سپتامبر $1 رو 11 سومونی و 31 درهم و 1 یورو رو 13 سومونی و 27 درهم مقرر کرده است. امروز قرب 1000 روبل روسی 154 سومونی و 60 درهم نرخ دارد. دوستان عزیز در همین ثانیه ها نشر نوبتی سرخط رویدادها را به پایان میبرم. اگر شاهد حادثه شدید لطفاً ما را در خبر گذارید. فردا با خبرهای نو در خدمت شما قرار میگیرم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.